آره به نظرم مرد. زودتر بریم، هوا پسه. پروردگارا تو خودت به من کمک کن تا انتقام پدر پیرمو از قاتلش بگیرم. خدا ذلیل بکنه اونی که منو به این روز انداخت که اقلا نمتونم برم قبر پیارتو ببینم. قصه نخور ننه جون، خودم کار میکنم، زحمت میکشم، پول در میارم، تو رو خوبت میکنم. انتقام پدرم هم میسونم. آخه تو چی میگی کار میکنم و پول در میارم؟ دو ساعت از روز بالا اومده، تو هنوز اینجا وایسادی داری فوکال میبندی؟ الان میشم ننه جون. صد دفعه گفتم واسه پیرن من یخه بدوز که مثل شهری ها بشون. این که بابات هم که وای نمیستم. چرا بابات دیگه برگ کدوم درختی هست؟ برگ درخت دنی هست ننه جون، همون فوکال یا که تو میگی. بشو پی کاره پسر جون، این کارا رو بذار واسه شهری ها که دلشون خوشه. بشو بشو پسر جون، کله صبحی حیدر خان میاد مرده و زندت یکی مکنه ها. غلط مکنه؟ خیالت که ما از ریخت بیغوارش میترسم؟ با رفتو. آره مجیده، اون چیه دیگه به گردنش آبزون کرده؟ به به مریم جون، حال احوال؟ سلامت باشی، چرا افسار به گردنت بستی؟ افسار دنیه مریم جون، چرا باباته؟ اینو به گردنش بسته که مثل شهری ها باشن.
وای به حق چیزای ندیده و نشنفته، مگه هر کی این چیا به گردنش بس شهری میشه؟ آخه برارم دلش مخواد که بشه شهر. البته که دلم مخواد، آخرش هم میرم، شهر بزرگه، تو شهر کار میکنم، پول در میارم، شهری میشم. برم اون اتورچیه که پدر اونو کشته و ننم اونو زیر گرفت. ببینم سلام هدفا. سلام و زهر مار جونم مر شده، تو بلند شو ببینم. سلام علیکم. سلام و کور، سلام و زهر مار، سلام و زهر حلائل، سلام و هفتیر، سلام و شفتیر، سلام و کفگیر. تو اینجا چهار میکنی؟ این چیه هیدرخوا؟ ما کله سحر اومدیم اینجا، شما هنوز نیومده بودیم، دیدیم کسی نیست، دراز کشیدیم و خوابمون. آره تو بمیری، تو گفتی و من باور کردم، بز مرده خوبه. بس دیگه هیدرخوا، چرا اینقدر ما رو میچزونی؟ میخوای بدونی؟ آره میخوام بدونم. آخه اگه ما سر زور بیاییم که وا مکافاته، اگرم کله سحر بیاییم که بازم مکافات. از اون گذشته مزدمونو که نمیدی، کداشمونم که میزنی. چه غلطی کردی؟ پس خرج دوا درمون ننتونو که میدم. کدوم دوا درمون؟ تو که همش برا ننم خاک تربت میفرستی و میگی بخور و چهار تا قلو والا بفرست خوب بشی. اصلا من بود با شما بچه های توست کل انجار میرم، شما آدم به شما نیستید. حالا میشون پیش ننه بیارتون تا تکلیف شما رو روشن بکنم. میم جوون مرده ها. ای داد بیداد، حالا میشه پیش ننه بیچارمون رو اذیتش میکنه. ببین احمد جون، تو همینجا بمون، من میشم خونه. اگه حیدر خان زبونش رو نرم دراز کنه، از خلقومش میکشم بیرون. بشو مجید جان، زودی بهش برس. صبر داشته باش، انشالله به یاری خدا همه کارا درست میشه. هی بی بی گل، کجا هستی؟ بی بی گل، امان از دست شما ها، امان. سلام حیدر خان، حال احوال؟ چه سلامی، چه علیکی، از دست این بچه های تو که دیگه حال احوالی برام نمونده. خدا یا چطور میخواستی بچه؟ تو خودتو یه سال زدی به مریضی و بیاری و افتادی کنج خونه. یواشتر حیدر خان، تالا چند دفعه زخم زبون زدی که از تنبلی و بیکاری تو این چهار دیواری خودمو حبس کردم؟ همون خدا خودش میدونه که من تو کارم شیره پیل دنیم. حالا در این میون بدبخت چه گناهی کردو که باید همه شتیم داری بکنم و از دست این دوتا جونم مر شده های تو زج بکشو؟ یالا یالا پاشو برو بچه ها تو زب بکنو، من از شر اون سرتقا خلاصم بکن. یالا وخی چرا همچی بکنم؟ دفخی بسید دست نگه دار حیدر خان، تو خیلی بی چشم روی. به مادرم دست نزن و الا هر چی دیدی از چشم خودت دیدی. این وجبی خفه شو، حالا دیگه کارت به جایی رسیده که تو عباس من شاه شو نمیکشی. بیبی جون بیترسان خفه از خودت برسی. بدادم برم دبرم بکن. مجید چی کار میکنم؟ مجید بلش بدی جمع. مجید چی کار میکنم؟ بزر جون ولش بکن، ولش بکن. بیترسان از اون هنجا این دارت بیترسان بکشم. باب این صورتمو چی کار کرد؟ حالا نشونت میدم نیم وجبی. الان میرم ژاندار میارم که دست و پاتو ببندن و بندازنت گوشه زندون. خیالت رسیده؟ آی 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 عجب. چی کار کردی پسر جون؟ آخه مگه تو در خانه نمیشناسی؟ من تو که نمتونیم با اون در بیفتی. رفت جاندارم بیاره. خدایا من از جاندارم میترسم، نمیخوام بشم زندم. من باید فرار کنم بشم شهر. ما رفتم. احمد!
شده مریم چیته؟ چرا انقدر دست پاچه‌ای؟ برادر با هیدر خان دعوا کرده. خب بعد چی شد؟ صورتش خونین و مالی شد. رفت ژاندار بیارم. مجیدم فرار کرد که بشه شهر. راست میگی. مجید؟ رفت که بشه شهر؟ آره. پس باشیم جلوشو بگیری. از شهر براد نامه اومده. از برادرم نامه اومده. بگی برو برای ننت بخور. جونو باشیم باشیم واسه این ننت بخور. باشیم باشیم. ننه جون 50 تومنه. خدا عمرش هاده، خدا توفیقش هاده. احمد پسرم بخور بخور ببینم چی نوشته. ننه جون عزیز و بهتر از جونم برار مهربونم و قربون میروم. بعد از عرض سلام اگه جویای احوال من باشی به حمدالله سلامتی برقراره برقراره. الهی شکر. بخور بخون احمد جونم. ما از روزی که تو این شهر اومدم همش کار کردم تا این 50 تومنو برات فرستادم. ننه جون باز 3 تومن من هدیه ها. تو یه کافه شلق حسابداری گیرم آمده. صاحب کافه گفته به زودی ترقی میکنم و شاید یه روزی مدیر کافه بشم. بالاخره ما کی بازگیر میاروکی شما دیبا خانمو بخوری؟ بله زیاد عجله نکن بالاخره یه روزی میرسه این شد یه چیزی. بله میخورم به سلامتی و توزیر برمونه بله
حلال داده بود. بچه از بایزه من الان برمی کنم. بایزه من دست شما باشد. بفرم. چه پتره نه. سلام. سلام خانوم همه خانوم ها امشب خیلی خوشگل شدی. او مجید. تو بازم شوخیت گرفته؟ خب حالا چطور؟ مرسی خوبم. برو لباس تو عوض کن کم که میرسه. برو. برو جون. برو. باش. دستمو ول کن. ول نکنم چطور میشه؟ اون وقت اذیتت میکنم. سخت نگی جونه. شما اشتباه میکنی. من از اوناش نیستم آقای. هر کس که تو کافه اومد دلیل نمیشه که اون یه زن فاسد و هر جایی باشه. بشین بابا ما گوشون این حرفا پره تو نمیره. بگی بشین. خفه شو. ولم کن. چه زنیه؟ والله نمی‌دونستم چیکار. بچا شما بشینین. کارتون نباشه. من خودم حسابشونو میرسم. حالا دیگه میزنی؟ چه خبره؟ دست به کش آقا. خیلی گردن کلفتی؟ ای همچی میگم. امتحانش مجانیه. کاری نداره امتحان میکنم. با چی میزنی آخه؟ دل هره دستو با چی میزنی آخه؟ دل بینا نالوتیا بری بری گمشی دیگه این طرف رو پیدا کن نشا بری گمشی. اینا کی بودن؟ چه خبر شده؟ چیزی نیست قربان از این اتفاقا هر شب تو کافه میافتی. تو مرد لایقی هستی. متشکرم. ببین پسر دیگه اینجور آدم رو تو کافه را نده. چشم قربان. بفرم مثل این که وضع کاباره خیلی رو برا شده. تو مرد لایقی هستی. تا حالا سابقه نداشته کاباره من به این شلوغی بشه. اختیار داری منو چند. ببینم کسی منو نخواست؟ نه. قرار چند نفر بیان اینجا منو ببینم. بله راه نماییشون میکنم. عجب آدمایی. بازم که تو فکری زیم. من دیگه از این زندگی خسته شدم. از این مردم. از این مردمی که منو به چشم یه زن هرزه یا بهتر بگم یه زن فاسد نگاه میکنن دیگه خسته شدم. این حرفا چیه داری میزنی زیبا؟ کی جرأت میکنه به تو اینطور نگاه کنه؟ کی؟ همین مردمی که تو این کاباره با دوتا چشماشون میخوان آدمو بخورن. همین مردمی که تا نیمه های شب مست و بیخبر اینجا جمع میشن و از من انتظار دلربایی و هرزگی دارن. نه نه من دیگه نمیتونم. من دیگه خسته شدم. زیبا گریه نکن. گریه نکن. گریه نکن زیبا. میدونم به تو چی میگذره. بالاخره اینطور نمیمونه. هر دوی ما از این زندگی نجات پیدا میکنیم. آره تو هم باید مثل زنای دیگه مادر بشی. یه مادر خوب و مهربون. همونطور که قبلا بهت گفتم اگه بخوای چند روز دیگه برای همیشه میریم ده و زندگی. مجید عزیزم من به تو احتیاج دارم. تو تنها امید من هستی. من همیشه به تو افتخار میکنم. بعد از این سعی میکنم برای تو یک همسر فداکار و مهربونی باشم. زیبا خوشبختی تو آرزوی منه. متشکرم مجید. میریم یه جایی که جز دلهای پاک چیز دیگه‌ای وجود نداشته باشه. گوش کن زیبا من باید برگردم به سارا. تو هم این جریان رفتنمونو به هیچ کس نگو. چون اگه این موضوع مطمئن باش من خودم میدونم اگه به گوش منو چرخان برسه ممکنه برای هر دوتامون دردسر درست کنه. آفرین آفرین زیبایی من. تو در عین زیبایی یه زن باهوش و زیرک هم هستی. فعلا خداحافظ. خداحافظ. چقدر خوشحالم. Thank you.
ببخشید آقای، این فرمایشی داشتم. آقای منوچهر خان کجا تشریف دارن؟ بفرمایید اینجا. از این طرف تو دفترشون هست. بفرمایید. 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 چی نمونده بود گیر بیافتیم؟ اگه علی خبر نداده بود الان هممون گوشه زندون بودیم. آره نزدیک بود گیر بیافتیم، خیلی شانس آوردیم. چراغو بزن ببینم. بشینیم. همینش 10,000 تومن میارزه. آره آقای منوچهر خان، مغازه امشبی خیلی پربرکت بود، همیشه اینجور جاها رو پیدا کنید. اما آقا منوچهر خان در گاف صندوق خیلی با درد سر با شد. کی ممکنه باشه؟ نمیدونم قربان. حرف دهن تو بفهم. بی خود خودتو به کوچه علی چپ نزن، همه خورد فرمایشاتونو از پشت در شنفتن. این جعبه جواهرم فراموش کردی قایم کنی. خب حالا چی میگی؟ حق سکوت میخوایی؟ نه آقای منوچهر خان، ما این نونو از گیرمون پایین نمیره داداش. فقط خواستم بهت بگم حالا که اینطوره ما رو به خیر، شما رو به سلامت. اون کافت
اینم جواهرهای دوزید. خدافز. نذارید بره. وایس تو اجاد تکو نفر. شما این کارو نمی کنید چون اگه صدای هفتیر به گوش مشتریای کافه برسه مشت خودت و رفقات وا میشه آقای منوچهر خان. یالا صبر کنید. کی به شما گفته آورد؟ ببخشید آقای مجید خان. بفرمید بفرمید برید. بچه ها نمیریم؟ چیه؟ چی شده آقا مجید؟ هیچی بریم بعدا به تو میگم. یا چطوره قرار بود؟ عیبی نه آقا مجید، بی خیالش باش، فکرش هم نکن، بیا سوارشو برسونمت خونه. آقا مجید بفرما، بفرما بریم خونه ما. آقا آره. نه، نه جان، من میخوام یکم پیاده برم هوا بخورم، از اون گذشته، خودت میدونی که خونه ما همین نزدیکی. آباد باشه. شما بفرما، بفرما خواهش میکنم. اجازه بدی ما برسونیم. نه بچه ها اصرار نکنید، میخوام یکم راه برم. هر طور مل شما آقا مجید. یا علی، مال تو. قربون شما، شب بخیر. بجا محمودی بریم. خدا حافظ. یالا بریم. زیبای عزیز، من امشب در این کاباره پی به یک اسرار ناپسندی بردم. معلوم شد منوچهر خان صاحب کاباره مرد مرموز و رئیس باند قاچاقچیان است. روی این اصل از شغل خود استعفا کردم و همین حالا به منزل میروم. تو امشب به کار خود ادامه بده تا فردا صبح هر دوی ما برای همیشه از این شهر برویم و زندگی سعادتمندی را آغاز کنیم. کسی که همیشه تو را میپرستد، مجید. چه زیباست. مثل اینکه امشب زیاد سرحال نیستی. چیه؟ چرا گریه کردی؟ چرا ناراحتی؟ اون کاغذ چیه؟ چرا قایمش میکنی؟ چیزی نیست. چیزی نبود. تو دیگه به ما کلک نزن زیبا خانم. زود باش بده به من. باور کن چیزی نیست. بدش به من. تو هم میخوای به ما نارو بزنی؟ آقا مجیدت به خیال خودش سر ما رو کلا گذاشته ولی دیگه نمیدونه با چی طرفه. بله، از صندوق کابره 20,000. تو از این ساعت به بعد به هیچ وجه حق نداری از کابره خارج بشی. بله زیبا خانم، شما به عنوان گروگان اینقدر پیش من میمونی تا مجید مجبور بشه با پای خودش بیاد اینجا. برای چی؟ نه، من اینجا نمیمونم. چیچی رو نمیمونم، تو میمونم. اگر بخوایی درد سر بر من درست کنی میکشم. آه
حالا بیاده شما چه کمتر بخوری تا چشات ببینه. آی با تو مگه کری؟ معذرت میخوام، ببخشید. چی رو ببخشم؟ همچین زدی که یک گلگیرم رفت. آقا گفتم که معذرت میخوام، ببخشید. متوجه دم جونم. از اون هیکل گندت خجالت نمیکشی که اینجوری تو خیابون را میری؟ حیف این هیکل که از خاک بیرونه گونیه در رام. هیکل میخوای؟ نگاش کن اینه ها در چه محره چه چه ها بیارم نمیتونی Thank you.
کردی مجید؟ نمیدونم، تقصیر خودش بود. تو اونو کشتی؟ نه نه، این غیر ممکنه. بیا نگاش کن. دیدی؟ تو دیگه قاتلی. من؟ زود باش با من بیا. یالا. دیدی که آخر به کمک من احتیاج داری؟ اگه من نرسیده بودم میدونی تو الان کجا بودی؟ آره، یا تو راه کلانتری یا تو راه بازداشتگاه. خوب حرف زدی. ببین مجید، تو الان یه قاتلی و جز من کسی راضی تو رو نمیدونه. من میتونم همین حالا یه پلیس خبر کنم و تو رو تحویل بدم، ولی این کارو نمی کنم. ببینم باز چی این کارو نمی کنین؟ همونطوری که تو رابط گفتم، اگه تو باند من کار کنی، این سر تو همیشه مخفی میمونه. خوب فکراتو بکن، فقط 48 ساعت وقت داری. Thank you.
من یکی دو ساعت ماشین تو لازم دارم. سلامت. منوچرخان باید کار داره. من با منوچرخان کاری ندارم. میای یا جلو همه فریاد بزنم که تو یه قاتلی؟ دهنه تو ببرد. بس یالا را بیو. به سلامتی.
یکم دیر شد نیست؟ معذرت میخوام. بچه ها یه دقیقه ما رو تنها بذارید. چش. بفرم. حالا دیگه تنهایی میتونیم با هم رو راست حرف بزنیم. با من چی کار داری؟ مثل اینکه ماجرای دیشب رو فراموش کردی. جسد خوب جایی پنهان کرده بودی توی خرابه بیرون شهر. جالبه. خب حالا میگین چی کار کنم؟ گوش کن مجید، ما به وجود تو در تشکیلات بیرونمون احتیاج داریم. تو میتونی قدمای گرانبهایی برای من برداری. از این گذشته خودت هم بی بهره نمیمونی، پول خوبی تو جیبت میره. وارد شدن به کارهای شما برای من خیلی مشکله. مشکل تر از اون نیست که به پلیس خبر بدم تو رو به عنوان قاتل اون یارو معرفی کنم، درستی یا نه؟ هان؟ شما منو تو بن‌بست گیر آوردی، ولی باید بدونی من یه قاتل حرفه‌ای نیستم. فقط یه اتفاق باعث شد اون بمیره. پلیس این حرفا رو قبول نداره. قاتل قاتله. زود جواب منو بده. حاضری با ما باشی؟ جوابی که میدم از روی میل باطنی من نیست. من فقط جواب تو رو میخوام. باشه، با شما هستم. آها، حالا شدی یه مرد حسابی. فقط اینو بدون تا وقتی که با ما صمیمانه کار کنی زندگی تأمینه. فردا اولین برنامه تو شروع میشه، ولی اگر بخوای به ما کلک بزنی جات بالای چوبه داره. دست به کار بشین، ما دیگه داریم به شهر نزدیک میشیم. منوچرخان، این کار خیلی خطرناکه. ممکنه برای باند گرون تموم بشه. میدونم. این کار وظیفه مجیده. من؟ آخه؟ آخه نداره. ما از هم جو میشیم، 3 کیلومتر بالاتر به پاسگاه میرسیم. محتویات این ساک خیلی گرون قیمته. وظیفه تو اینه که این جنسا رو از پاسگاه بگذار. اون بسته به ابتکار و زرنگی خودت. ما 2-3 کیلومتر بالاتر از پاسگاه منتظرت میمونیم. مگه از بیراهه نمیشه گذشت؟ نه نه، تمام این اطراف و مامورین زیر نظر دارن. فقط یک وجود داره، اونم گذشتن از مقابل پاسگاهه. به امید موفقیت. گوش کن، اگه گیر افتادی اسمی از ما نباید ببری. مجازات کار ما قاچاقچی ها 7 سال زندانه، ولی مجازات یک قاتل فقط مرگ. خداحافظ. سلام، بار چی داری؟ خالیه سرکم. بفرمایید، میتونید برید. یا علی، خدا نگهدار. خدا حافظ. اون مسافری که داشتی کجا پیادش کردی؟ چند کیلومتر مونده به پاسگاه پیاده شد. مطمئنی که اشتباه نمی‌کنی؟ ما اشتباه نمی‌کنیم آقا، اشتباه کار شیطونه. با چش خودم دیدم که پیاده شد. خیلی خوب، بفرمایید. نگران نباشید آقایون. من اینجا.
عجیبه. پول آوردی؟ بله. این جنس ها خیلی مرغوبه، همین امروز وارد کردیم، قطعی نداره. منم مشتری یه همیشگی شما، قرار نبود جنس خراب به من بفروشید. منظورت چیه؟ این جنس ها آب دیده، هیچ ارزشی نداره. چی؟ آب دیده؟ این کار مجیده، اون جنس ها رو تو آب زده. اگه به چنگم بیفته با این دستام خفش میکنم. بیا از این طرف بریم، این طرف خلوت تره. آفرین شما. راستی تو این چند روزه خیلی قیافت گرفته است، چیزی شده؟ نه جونم، فقط در اثر خستگیه، نگران نباش، همه چی درست. شربت، شربت، لیوان دهشه، دیگه را زلال میده. خدایا چی میبینم؟ چیه مجید؟ چیه مجید؟ تو چی میبینی؟ فعلا جای این حرف. چیه مجید؟ مجید، تو چی میبینی؟ فعلا جای این حرف نیست، بیا اون یارو تقیبش کن. زیبا، من میرم دنبالش، تو فوری میری به محمودی و قاسم خبر میدی که بیان اینجا. زود باش عجله. خیلی خوب.
گرفتم. یاله دست دارم. نه جمع بودم. بگیریم. بندازی حالا بمیر. ترس در رفت داشت من جیدم دخلی هارو رو آورد. بله همه فلنگو بستن. زودتر بریم. یلا بریم. زیبا کجاست؟ تو ماشین دمه در منتظره. بریم. بریم الان. نه اینطور بهتره. الو منوچهر خان من هستم. آره مجید منو دید. خب خب بیارده چرا گذاشتی ببینته؟ تو تمام نقشه های منو خراب کردی. بس دیگه خفه شو احمق بیشور. دیگه نمیخوام ببینم ایت. آره تنها رایی که وجود داره باید مجیدو کشت تا برای همیشه اسرارمون مخفی بمونه. زودتر برید مجیدو پیداش کنید بهش بگید فوراً کلکشو بکن. من اینجا منتظر نتیجه کارم. دستورتون تا یه سال دیگه اجرا شه قربان. دیگه کاری ندارم. قربان نگران نباشید این کارا رو تموم شده به حساب بیارید. دلم بخواد بهش رحم نکنیم. من نگاه میکنی مجید با تو هم چی شده؟ بیچاره تو مثل یه سگ ترسو مچت وا شد. چه نقشه هایی ریخته بودی که منو بدام بندازی تا مثل یه برده واسد کار کنم. مجید تو چی میگی؟ اصلا من از حرفای تو سردر نمیارم. خودتو به نفهمی نزن فس فطرت ترسو. دیگه همه چیز من از این شهر میرم. Thank you.
چرا جواب نمیدی؟ من هم اکبر منو چخان الو؟ الو؟ منو چخان؟ الو؟ الو؟ چرا جواب نمیدی؟ اصلا جواب نمیده، معلوم نیست چه اتفاقی افتاده. بچه بری. آره بری. آقا منجی تو نمیری این منو چرا در دستش؟ تو عمرشون یه همچین بلایی درشون نیمده. حالا دیگه آدم خودشونو میشته. آره میدونن که هر کسی نوستر شد. آره دیگه واسه ما نقشه بدی کشیده بودن. میخواستن کلکمونو به جنه ولی زود دستشونو خوندی. خب بچه ها گذشته ها گذشته، اگه شما هم موافقین بریم یه گوشه با صفایی خود استراحت کنیم. بعدا نگو. آی بچش پل گفتی دیبا خانو. شاعر از غلاق مجید میفرموید که لاله زیباست ولی روی تو زود سر گویند ولی قامت تو بهتر از اون محبوب من اما چابکی شیوه آهوز ولی من دیدم پای تو بهتر و زیباتر و چابکتر از اون عزیز من خد برتر از اون اما نما آنجا. دهکده کوچیک و با صفا زادگاه منه، جایی که از این به بعد منو تو توش زندگی میکنی. نمیدونی من چقدر خوشحالم مجید. خب بچه ها به سمین ما خوش اومد. جمالت عشق آقا مجید. حالا بریم خونمون. نه بریم تو نمیدونی خودت بگیم چیه مجید؟ مثل این که برادرم احمده. برادرشو بگیم. Thank you.
چه میبینم؟ خوابم یا بیدار؟ برادر، برار جون، برار جون، قربون قدرت باشم، بالاخره برگشتی. قربون تو داداش با محبت برم، باور کن دارم برای تو و مادر یه ذره شده بودی. برار جون، بشیم خونه، بشیم که ننم چشم براه. خب ننم حالش خوبه؟ خوبه، حالا که تو رو ببینه بهترم میشه. اما جون، اون صندلی چرخداری که براش فرستادم خوبه؟ آره برارم خوبه. حالا دیگه میشینه رو چرخ و این ور اون ور میشه. گاب جون تو کرده برار جون، ننم شده این شوفرای ده چرخه. هی چرخ برو نه، هی چرخ برو نه. احمد جو هنوز هم مثل سابقت بامرزه ای. امرون ننم بعد 12 سال دوری تو رو که میبنه دلش وا میشه و یه لبخندکی میزنه. یه لبخندک؟ حالا کاری میکنم که از ته دل بخنده و صدای خندش گوش فلک رو چر کنه. زود باش رفتاتو بکن بینه. واسه ایچی؟ لباساتو درار تو بهت بکن، زود باش. چش باشم. مجید بعد از سالها به برادرش رسید. خون برادری داره میجوش. آدم عشق تو چشش پر میشه. ها؟ اینا چی کار دارن میکنن؟ چرا لباساشونو با همدیگه عوض کردن؟ لابد یه حقه ای تو کاره. یه قلیونی واسه چخ کردم که خودت حذف بکنی. خدا عمرت هاده دختر جم. خدا پیرت برکنه. با احمد. البته خدا با احمد پیرت برکنه. خدایا خودت وسیله فراهم کن من تا نمردم دست مریم و احمد تو دست هم بذارم. ای خدای مهربون، مجید منم به من برگرد. چه کنم دیگه طاقت ندارم، نمیتونم دوریشو ببینم. ای خدا. قربونت برم الهی، قربونت بشم. خوبه خوبه، تو که بچه نیستی. جو منو چرا به چلا ماچ میکنی؟ بشو نامزد و ماچ کن. خب احمد اومدی؟ امروز احمد یه جور دیعی شده، عوض تو منو هفشتا ماچ کرده. پسر جون باشه نامزد تو ماچ کن، تو که خیلی آتیشی بودی. احمد جون منو ماچ کن که ننت خیال نکنه ما با هم کمر شدیم. مجی پسرم تویی؟ خدایا چی دارم میبینم؟ پس اینا کیه؟ ما مدیر کافه ایم. جون یه چیه؟ خوش نایمد. بازم عوضی گرفتی؟ مادر جون مجید منم، فقط لباسامو رو با هم عوض کردیم. من خواستم شوخی بکنم مادر. مجید پسرم، خداوند دعای منو مستجاب کرد و تو رو به من رسوند. آخ از خوشحالی دارم پر در میارم مادر. پس احمدیم تویی؟ آره مریم جان، پس میخواستی کی باشه؟ جان رجون اجازه بده برم نامزد و دوستامو بیارم بهت بکنم. چی؟ نامزد؟ آره مادر جون، الان میرم میارمش تو. خدایا 100,000 مرتبه شکر که بالاخره عروس شهریمو میبینم. پس برارت هم نامزد داره؟ آره خیلی هم خوشگله، مثل یه عروس. نامزد داره؟ آره خیلی هم خوشگله. زیبا این مادر منه. مادر جون این عروس تو زیبا. برو جلو. سلام علیکم. مادر جون از دیدنت خیلی خوشحالم. بفرم بچه ها بفرم. زیبا نمزه پسر عزیزم، قدم رو چشام، خوش اومدی. مادر این چرخی که برات فرستادم خوبه دیگه، راحت هستی؟ خدا عمرت هاده پسرم، راحتم کردی. خب مادر این رفقای خوب منم بشناس. این قاسمه، برای بچه ها بهش میگن قاسم اترناش، از جاهلای با معرفته. خیلی مخلص. زنده باشی. اینم محمودی، یه پسر شجاع و خیلی خوبه.
کوچیک شما مادر. مادر این دوتا خیلی به درد من میخورن. اونا رو مثل برادرم دوستشون داره. آقا جی چوب کاری نکن، این وظیفه ما بوده. آدم باید خونش هم فدای دوستاش بکنه. آقا مجید این لباس داره شما پوشیدی، ما یکم تو رو با دایش عوضی گرفتیم. اشکالی نداره، عوض میکنم. خب اینم نامزد برادرمه. زیبا باش آشنا شو. خیلی خوشحالم خانم. مریم بی زحمت تو چمدون برام یه لباس بیار. بیا مریم جان قربونت بشم. قلت و بشم. خب برادر بچه مچم سفارش دادی یا نه؟ بچه مچه بریتی؟ بچه خودتو میگم دیگه. من نمیفهمم چه داری میگی برار جون؟ میخوام بگم که ایشالله من کی عمو میشم. چه میگی برار؟ آقا مجید ما هنوز عروسی نکردیم، نومزدیم. هنوز که هنوز نومزدیم؟ با تو که ما رو پاک خیر کردی، ای ببری احمد، تو که اینقدر بی عرضه نبودی. آره تو خودت خیلی عرضه داری، میبینم که هفش ده تو برادرزاده قدر نیمقد بس هم آوردی. دست خوش بابا، تو هم راست میگی. من اینجا اومده بودم در 12 سال پیش، یک زن و مرد داتیرم زیر گرفتم. بچه ها مثل اینکه این ماشین قاسم اینترناشه. آره خودشه. یالا بچه ها اولین کاری که میکنیم باید خونش رو پیدا کنیم. آهای امو سلام علیکم. اینجا ببینم ده یالا. سلام علیکم. سلام. چه فرمایشی داریم؟ ما داریم دنبال یه نفر به نام مجید میگردیم. گفتین مجید؟ کدوم مجید؟ مجید حاج محمد، مجید برادر ماشاءالله، چیزی که ما اینجا زیاد داریم مجیده. به نظرم اسم باباش قنبر باشه. کمی بلند قد و چارشونه است. حالا ما چی میخوایم؟ بگو خونش کجاست؟ والا ما درست نمیدونم، ما قریبم اینجا. میگی نفلت نکنم؟ نه نه نفلم نکن، به جوودی ما رم کنم، نشونه تو میدم شب انقدر بشو جلو که وقتی شدی جلو تا برشی به سینه تپه. به ما کلک نزنی پیره من. نه تو بمیری، تو کار ما یکیش لپیلت دنیه، همونطور که گفتم برین تا برشیم به سینه تپه. وقتی رسیدی سینه تپه سرازیری میره خونه مجید، همونجا نزدیک قبرستون. خب بچه را بیافتیم. بره همین امروز باید حسابمونو باش تصفیه کنه. هیچ، چند شهری آمده بودم برادرت مجید رو میخواستن، گفتن اومدن باش تشبیه حساب بکنن. راست میگی؟ پس حالا کجا رفتن؟ فرستاده میشون سینه اون تپه که باشی گرگاه چال کرده بودیم. بشو بشو ببینیم کیا هستن. بشو مشتری. این خونه لعنتی کجاست؟ از کجا معلومه که اون مرد دهاتی به ما کلک نزده باشه؟ نه بابا، این دهاتی ها خیلی آدم های ساده ای هستن، نمیتونن به ما که ختم روزگاریم حق بزنن. فکر میکنی؟ یالا بریم. دستتو بردار. چرا دیر اومد؟ بیبینگه همه ایتون
باری کرد باری کلا بلاخره جله من گرگای شهری رو گرفت. اینا همون هایی هستن که دنبال برارم اومدن. آره باش باش داری باشی آره باش. اما جو اینا رو نگاه کن این قدر خوبا شدن خدا. صحیح که این طور آقای مجید خان ما رو تو چاله میندازی. پس فطرت خائن به خیالت میتونی از جنگ با فرار کنی؟ آقا مجید اگه پشت کوه قاپم بری پیدات میکنی. آقا فوکلی چرا بد و بیرا میگی؟ مگه دهن چفت و بس نداره؟ مثل اینکه دیوونه شده. آره؟ بله خوب خودتو به کوچه علی چپ میزنی. حالا دیگه حتی از لهجتم عوض کردی؟ اگه فکر میکرد به این زودی به چنگ ما میفته یه سوراخ موش میخری. سوراخ موش چی چیه؟ دهن گالتو ببند. به خیالتون رسیده کی هستین؟ زیاد برهم برهم حرف نزنینا. حرف دهنتو بفهم. چه خب دستتو بردار. آه لولوی سر خرمن نگاه قیافه‌های آس و پاسشون برکن. آدم خندش میگیره. آه اینو نگاه بکن چه دماغ گنده ای داره. مثل دماغ فیل مامانه. اینو نگاه وای مثل دیو. چه خب اینو چه خوشگلم. ای خدا خداوند چه مخلوقاتی داره. وای خدا وای خدا مردم از خوشی. حالا در اون ما رو دست انداختی ناکس داره ما رو سیاه میکنه. بسته دیگه خفه شو خفه چه داباد داشت حرف دهنتو بفهم. فکر میکنم احمد رو به جای من عوضی گرفتن. حتما الان دارم میزنم. باشه معطلی یالا تا دیر نشده بزن بریم. یالا بچو یالا بچو بریم بریم چی؟ چه خبر شده؟ مجید کجا میشی؟ برگر برگر بیا ما بریم ببینیم چه خبر شده. میشی باید
مادر خوب شدی؟ مادر تو رو باید بایستدی؟ تو دیگه خوب شدی مادر؟ پسرم با هم خوب شد. این همون مردیه که با ماشین پدرتو کشت و منم چلاخ کرد. راست میگی؟ این همون قاتل پدرمه؟ الان انتقامشو بگیرم. بی بی کن خدا رو شکر ارحم داره. لا قزمی تو پیوندی آوردم تحویل بگیر. داغا صفحه آخر تو جلوشو پر کن. قزمی تو چه سجون بودن تو نمیری. آه یک شوارد بیا بیا بریز رو هم تلمبارشون کن. جواب